سگ بیلیاقت، کدن عوضی، حیوان کثیف، اشغال به درد نخور. قراره امروز انقدر بزنمت که خون بالا بیاری. عوضی، سگ کثیف، تو گوه خوردی که سگ نزدی، تو گوه خوردی کون ندادی. سب کن ببین باها چی کار میکنم. کثافت لجن، آشغال، طول سگ جنده. یه کاری میکنم که به سگایی توی خیابون، به گربایی توی خیابون امکان بدی، واسهشون سرویس بدی، ساک بزن. تو گوه خوردی کیر دوست پسرشو نستاکیدی. مادر جنده، سگ جنده، بی لیاقت، بی غیرت، عوضی، آشغال، به درد نخور. تو گوه خوردی واسه دوست پسرش ساک نزدی. گوه خوردی با 7 جد و آبادت. آشغال، به درد نخور. عوضی، سگ زیقی. ببین باها چی کار میکنم. یه کاری باهات میکنم که تا 7 جد و آبادت بگم. جورابام میذارم تو دهنت، انقدر میخوام بزنمت که خون گریه کنی. همینطور که جورابام تو دهنته. آشغال، عوضی، پاشنه کفشمو برات میگردونم. جورابام تو دهنت، پاشنه کفشمو میکنم تو سوراخ کنت. هی میزنم، دارم میزنمت. آشغال، به درد نخور. لجن، سگ بیلیاقت، آشغال، حیوان کسی. تو گوه خوردی، خوب سرویس ندادی. گوه خوردی، کیره دوست پسرشو ساک نزدی. یه کاری باهات میکنن که زندگی بکنی. یه کاری باهات میکنن که قشنگ تا آخر عمرت مثل یه جنده زندگی بکنی. خاک بر سرت بکنم. آشغال، من تا به حال باهات با ملایمت رفتار کردم، تو داری از مهربونی من سوء استفاده میکنی. صبر کن ببین چی کارت میکنم. با سس فلفل قرمز تند میکنمت. یعنی سسو میکنم تو کونت، تو سوراخ کونت. میزنمت. آشغال، تو گوه خوردی بهش سرویس دادی. گوه خوردی کیر دوست پسرشو ساک نزدی. مادر جنده، هی سگ جنده بی غیرت، وحشی. سب کن دارم تربیتت میکنم. تو آبروی منو چرا اونا بردی. همه میگن تو سگ داری، اسم تو گذاشتی ارباب. آره، تو آبروی من پیش دوستم بردی. جند خانم، خاک بر سرت بکنم. دوباره رو تنت راه میرم، با پام محکم میکوبم رو صورتت. بیلیاقت ترین حیوان توی دنیا، آشغال عوضی. صبر کن ببین چه جوری میخوام ترتیب تو بدم. با سیخ داغ که روش سس قرمز تند ریختم ترتیبتو میدم، کونتو جر میدم تا بفهمی هر کاری که من باید بگم و انجام بدی. تا این سری که میفرستم پیششون بری، ببینم چه جوری میخوای بهشون سرویس بدی. یه جوری قراره سرویس بدی که اونا ازم تشکر کنن، بگن شیلی دستت درد نکنه، خوب آدم شده، خوب سگی شده، خوب تربیت شده. آره زیقی، کثافت، آشغال. آره زیقی، با پاشنم دوباره به کوبم رو صورتت. پاشنم رو بریس ببینم. بیلیاقت. همینطور که داری پاشنم میزنم رو صورتت، رو پیشونیت، رو گردنت. بیلیاقت. بعد پاشنم رو گردنت فشار میدم. بار آخرت باشه که داری از این گوه ها میخوری. فهمیدی مادر جنده خانم؟ فهمیدی آشغال؟ تو باید به سگای توی